سیکنی؟ خوبی شما؟ خسته نباشید. چند جای دارید؟ چند رومه؟ در خدمت شما. یه مشغولیم، گرفتاریم، خودش میدونید. حساب داشتی با روزی سرشوینا رو باید حساب شدم. یه 2000 تا دیگه برای یه بنده خدا یه چیز کردیم. اینا تصفیه کد تا بعد من سرشوینا هم برای چیز میکنه. این بنده خدا رو یه 2000 تا دیگه هم برام بفرست. یه نقدی شد. خب باید تصفیه تا بعد درستان. یه اوناش فرستادی خب همون آدرسشو اینه باید یه هماهنگ میکنم با ماشین اینا. این مشکل نداره. یه خود زحمت شه بکش. از همون چیزا بود که قبلا فرستادی. فقط دارم بغل میکنم. کاجرات کدام؟ یکی دیگه یا ما دیگه بله. حالا بعد این آشوی از اون که برام فرستادیه قبلی اینا بوده درسته؟ از همین ها بفرست. آه. بده این شماره سیزات تا بمیتم شیوزه قسمت بزنم شماره کارت یا کارت پیام خواسته دوشت بفرست یه پیام خواسته دوشت میرم برام بزن اینجا ماشین اومد یه خواهد 2000 تا بفرست برام 2000 تا میخواییم؟ آره شما میتونم بینم خودمون از خیلیه ولی شما هم علاوه‌اش رو داشته باشید. من کارجش کاری کنم هر چیزی که مثلا کارجش خودم کاری کنم. اوکی. میدونم. هر چیزی هم گذشت می‌کنی داشت نمی‌دونم. منطقه معروف یه خواهد ببینید اصلا خدا خوش بود.
دست در نکن. خداحافظ شما. خدا. پیام یه زحمت شد. در خدمتتون. خداحافظ. Yunus, Chile, Yunus. سیتا برام بزن نصف شدن نصف شدن. مثل برای برید باشه طوری نیست بقیه‌شو برام بیارم سبز در خدمت بفهم نوار ماشین بود
مهندس قد خوبه رو یه قد دارم بیام مهندس چنده؟ گونی؟ گونی هست قدش بهتره بیام کسه گونی هم سایه هر یه چیز ببینم ماشین یا دستیه؟ آیا بریم یا نه دستیه یا ماشینیه؟ نه نه ماشینه دست پشت هم سیبی بله سلام باشی مغازه نه سلام با دارم Bana lordum arasına başladı. Perfeito. Calhar.
آقا زنگت زیاد چه می‌کنی؟ زنه یه لیتری زنه یه لیتری هم 15 تا هم 10 تا تایی بله بله چای یعنی دو تا واسه چای
تو نگاه جاسا Gözünü gör, gözünü gör. Çare gözünü gör. Gözünü gör. Tamam.
بگیر.